تا بلال علی را دید اشک چشای بلال جاری شد. علی جان شنیدم هیزم بردن در خونت و آتیشی زدن. علی جان شنیدم 40 نفر در رو به روی خانومت فشار دادن. علی جان شنیدم هر موقع فاطمه نفس میکشه خون از سینه‌اش بالا میاد. صدا زد بلال همه کارایی دادن. بلال